من میگم یه چیزی میریزن تو آبامون که اینقدر بیرک شدیم. قبلا زنا میخواستن لباس زیرشانو پهن کنن، تو تناب حیات پهن نمیکردن که نکنه یه وقت غریبه ببینه یا خدای ناکرده باد نزنه یه وقت بیفته دست غریبه. اکثرا یادتانه دیگه، همین الان مادرها دست قبل همینن. الان چه مرگتانه؟ دیت اولی همه ناموس تا همه چیز تو میبازی به یه آدم غریبه، به یه سگی، حالا هر کی میخواد باشه. خواهر من که دشمن تو نیستم، میگم این تنت بذار اینقدر دست نخوره. الان یه سری کلا چپی میذارن میشن روشن فکر رو میان میگن این مریضه، بزن نگاه ابزاری داره. آقا چه نگاه ابزاری؟ تو دیوار سفید خانه 10 بار دست کثیف بزن، بعد یه مدت نمیتونی بشینی تو همون خانه، دلت میگیره. تو اون تن فردا قراره بچه شیر بدی، مادر شی. من دارم میگم اگه سر و سامان نمیگیریم، سر اینه که مردا سیرن، به صدقه سری 10 تا 20 تا انتا زن هرزه مردا تا خرخره سیرن. بابا فکر تشکیل خانواده نمیفته یارو. نظر من اینه اینقدر شلوا ندیم، اینقدر شلوا ندیم.